میان فرائض هم از همه مهمتر نمازه. نماز اول وقت با حضور قلب. حضور قلب یعنی این که شما وقتی نماز میخونید بدونید دارید با کسی حرف میزنید، مخاطب دارید، توجه به این داشته باشید. گاهی هم حواس انسان پرت میشه، عیبی نداره. به مجرد اینکه باز حواس انسان جمع شد، همون حالت رو، احساس داشتن مخاطب رو در خودش احیا کنه و زنده نگه داره. این حضور قلب. نماز با حضور قلب، نماز اول وقت، حتی المقدور نماز به جماعت. این چیزا رو رعایت کنید، شما اطلاع روحی پیدا خواهید کرد، فرشته خواهید شد، از فرشته بالاتر خواهید شد. اینو شما بدانید. شما جوانید، دلهاتون پاکه، روحاتون پاکه، آلودگی ندارید یا خیلی کم دارید. به سن ما که انسان برسه مشکلاتش خیلی زیاد میشه. بنابراین اگر این رو رعایت بکنید هیچ نصیحت دیگری لازم نیست.